سلام بچه ها، چطورین؟ امروز روز ولنتاین. امروز میخوام برم رستوران بکنیلیا، یکی از رستورانی که توی میفره. اینجا هم میفره. مثل اینکه 75 میلیون پوند برای ساخت این رستوران هزینه شده، برای همین میگن گرونترین رستوران توی لندنه. بریم ببینیم این رستورانی که میگن انقدر خوشگله، انقدر لاکچری، از سنگای مرمر درست شده. نمیدونم، میگن مجسمه‌ای که وجود داره برای مجسمه‌های زمانهای رومیان قدیم 2000 ساله هستش و کلا میگن خیلی خوشگله. بریم ببینیم این رستوران که میگن این مدلی هستش و انقدر خوشگله چیه. اینجا میفر هستش، اگرم میبینین اصلا خودشون اینجا رو نوشتن. مردمم که بکنم تازه از آفیسشون تعطیل شدن، برنده مختلف لاکچری این سمت هستن، همه قرار دارن. اصلا کلا میفر یه جای خیلی خوشگلیه. اونی هستش که رستوران بکنیلیه اینجاست، نگاش کنید. حالا بریم توش هم ببینیم چه شکلیه. کلا محله خیلی خوشگلیه بچه‌ها. بریم. خب بعد از اینکه رزرویشن شما رو چک میکنن، یک گارسون مخصوص به خودت میاد شما رو میبره سمت میزتون. اینجا گارسوناشون همشون لباسای سبک رومیان قدیم رو میپوشن. به ما یه میز خیلی کوچولو دادن. خیلی کوچولو بود میزش. اینم از منوش که خیلی خوشگله، سبک و طراحی رومیان قدیم رو درست کرده روش. وقتی که منو رو باز میکنین تو همچین رستورانی شما باید همزمان هم مین که غذای اصلیه، هم دسر، هم استارتر با هم سفارش بدین. اینجوری نیستش که فقط مین رو سفارش بدین بعد دسر رو سفارش ندین. باید هر سه تاشو با هم سفارش بدین و اینجوری هم سرو میشه که اول استارتر برای شما میارن، بعد که تموم شد مین، بعد از اینکه مینتون هم تموم کردین دسر رو میارن. اینم از محیط رستوران هستش که حتی بالای سرتون اگه نگاه کنین مجسمه های قدیمی رو میبینین که این میگن این مجسمه ها حدود 2000 سال پیش ساخته شده. خیلی خوشگلن. اصلا این سقفش رو نگاه میکنین، همه اینا با کاره دست. من واقعا محو این مجسمه هاش شده بودم. خیلی خوشگلن. همونجور که گفتم اول واسه ما استارتر آوردن. اینو نمیدونم چیه، اصلا واقعا نظری نداشتم. همچنان این یکی سالادش هستش که بریم ببینیم چه جوریه. و این نقاشی، من محو این نقاشی شده بودم. حالا نقاشی خیلی خوشگل دیگه هم اونجا بود، ولی این نقاشیش که بزرگترین نقاشیش بود به شدت همه رو جذب خودش میکرد. یعنی هر کی که میومد تو این رستوران سعی میکرد به نحوی از این نقاشی یه عکسی بگیره. اصلا کلا نگاه کنین چقدر خوشگلن مجسمه هاش، محیطش. من طبقه بالاشو نرفتم ولی همین طبقه اولش هم که بودم فوق العاده بود. و یه چیزی که خیلی دوست داشتم گارسوناش بودن. همه‌شون لباسای خاص خودشونو میپوشن. یعنی یه خانومه رو من که خیلی لباسش دوست داشتم. بعد این مجسمه بالا سر من بود و من عاشق مجسمه شده بودم. خیلی خوشگل بود. با نقاشی اونجاشو نگاه کنید. خب الان وقت غذای اصلیه که روی میز کوچولی برای ما سرو میکنن. من پاستا و استیک ولدان سفارش دادم. واقعیتش با پاستاش حالا معمولی طور بود چون من پاستای بهتر از اینجا خورده بودم و استیکش افتضاح بود. شاید باورتون نشه استیکش تلخ بود. یعنی شما وقتی میخورین یه مزه تلخ طوری توش بود. حالا نمیدونم به خاطر سسش بود، به خاطر این ادویه‌اش بود، ولی هر چی که بود من اصلا حال نکردم با این استیکش. حالا نوبت مرحله آخر دسر هستش که تیرامیسو و آفوکادو سفارش دادم. بستنی وانیل و یه مقدار اسپرسو داغ جلوی ما روی بستنی ریخت که این آفوکادوشو خیلی خوشمزه تر کرد. من چون آفوکادو رو تو آخر خوردم دیگه نتونستم تیرامیسو رو بخورم. تیرامیسوش هم بد نبود ولی من اون بستنی رو بیشتر ترجیح میدم. اینم یه ویدیو از من که در حال خوردن آفوکادوی مورد علاقم هستم.
بریم بخش دیگه ای از رستوران که این قسمت بارشه که بازم مجسمه های خوشگلم اونجا قرار داره. خیلی برای بارش به این رستوران میان. اینم قسمت مورد علاقه من، سرویس بهداشتی این رستوران که توی تیک تاک و اینستاگرام به شدت معروفه و همه برای سرویس بهداشتی این رستوران میان که اونجا سلفی و عکسای خیلی خوشگل و ویدیوهای خیلی خوشگل بگیرن. اگه دقت کرده باشین توی سرویس بهداشتی موزیک مخصوص خود سرویس بهداشتی گذاشته که با موزیک خود توی رستوران متفاوت هسته. منم تصمیم گرفتم یه ویدیو خوشگل سلفی طوری کوچولویی از این رستوران بگیرم. در کل تجربه خوبی بود. دوستتون دارم. بای بای.